دانش آموزای عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. رأس ساعت 4 آله 2 دقیقه تاخیر ما کلاسمون رو شروع کردیم. امیدوارم حالت خوب باشه. آقا چه خبر؟ صدای من اگه داری عدد 1 2 یه چیزی بفرست. سلام سلام سلام. آها سلام سلام سام سلام سلام نگار ملیکا. اوه چه خبر امروز؟ سلام به هم. خب اما کلاس امروزمون خیلی تستای مهمی دوباره انتخاب کردم نسبت به جلسه قبل. یکم دیدم بچهای خفنی دارن دور هم جمع میشن، 4 تا تست مهمتر و اینکه شانس اینکه در کنکور بیاد بیشتره رو انتخاب کردم و سعی کردم که با دقت بیشتری تستا کنار هم جمع بشن تا ما بتونیم با بازده بیشتری کلاسامون رو پیش ببریم. اما خوش آمد میگم به همه بچه‌ها. کسی بوده جلسه اولش باشه؟ اونایی که جلسه اولشونی عدد 1 2 1 بفرستین. اونا که اولین جلسه که سر کلاس ما. اوه پس خیلی ها بچه جدیدن. ببینیم بچه ما اونایی که جلسه اول بودن، اگه جلسه اول ندیدی حتما توی سایت هست، برو آفلاین نگاه کن. جلسه های کلاس ما همه به هم پیوسته است و در ادامه هم ما تست میزنیم و تدریس میکنیم. در جلسه قبل تقریبا 5 صفحه 6 صفحه اول گوارش رو تست داریم تا آخر ساختار معده. این جلسه میخوایم تا آخر روده باریک و دف تست بزنیم و از اون بر گفتار یک فصل یک کتاب 11 رو تست بزنیم. آقا ولی بدون ما تلی. خیلی خوشحالم که در کنار شما هستم. برای شروع کلاس حدود 35 نفر بچه های قوی در کنار هم جمع شدم برای اینکه بریم شروع کنیم. آقا خوش اومدی به جلسه دوم کلاس تست آخر ما. گفتم از کنکور سال 91 تا به امروز و به علاوه کنکور 99 و 98 از دو مبحثی که بالا امروز میخوام کار کنم، در مجموع کنکور داخل و خارج یه 7 سوال اومده. اما ببینیم بچه ها، خیلی خیلی مهمه برام که بدونم شما چه مقدار مسلط هستید بر متن کتاب درسی. یعنی ما متن کتاب درسی برامون خیلی خیلی مهمه. برای همین تست هایی که من انتخاب کردم همگی منطبق بر متن کتاب درسیه. اما برای شروع کلاس خیلی خوشحالم که در خدمت 40-38 نفر هستم و فکر میکنم در دومین جلسه کلاس واسه شروع جزء تصویر نیست میگن. واسه زمان کلاس چقدر؟ حدوداً 1.5 ساعت الی 2 ساعت، ولی من سعی میکنم که یه مقدار بیشتر نکته بگم چون که انرژی بیشتری واسه امروز خرج کردم و دوست دارم شما آدمای خفن‌تری بشید. اما تست یک برو آقا تست یک رو حل کن. تست یک سال کنکور سال 93 بوده، تستی که در اون سال همه رو به وجد آورد که چطور میتونست یهو یه کنکور به اون سادگی 92 یهو یه همچین تستی توی زیست شناسی سال 93 ببینیم. اما شروع کن، استارت بزن. سلام به اونا که جدید اومدن، ما داریم تست شماره 1 حل میکنیم، شما هم حلش کنید. اگر بچه‌ها در لحظه قطع شدید برای اینکه وصل بشید سری برید بیرون و دوباره ورود بزنید. سلام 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 به همه اونا که جدید اومدن. بله 42 نفر شدیم. خب تست شماره 1 رو حل کن. چند میشه؟ بده بیاد گزینه ها رو. گزینه ها رو بده بیاد. تا الان رعنا میگه 1، توکتم میگه 2. خب بقیه آقا آها 2 داریم، 1 داریم، 1 داریم دوباره. اوه اوه چه تستی بچه، این تست کنکوره ها، یعنی تستی که تو کنکور اومده. 2-1 2-1 2-1. به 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 به. خب پس بین 2-1 جمعه. سلام به همین 45 نفری که الان در کنار من هستن. سلام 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 یونس، محمد، همه دمتون گرم. آقا ببینین این تست کنکور سال 92-93 سال 93-94 بوده، بسیار تست جنجالی هم بوده. الان با هم حل میکنه. میگه چند مورد درباره هر آنزیم گوارشی که در بخش برون ریز پانکراس یک انسان سالم و بالغ ساخته میشه نادرسته. خیلی خوب گوش کن، من نکته ترکیبی ها هر چی بیا تو همون سوال میگم. بریم جنبندی بکنیم از ترشحات پانکراس. من این پایین مقدار جا گذاشتم، البته اون بالا می‌نویسم. درباره ترشحات پانکراس میخوایم صحبت کنیم. من از روی متن کتاب درسی به تو نشون میدم. خب بریم تو کتاب درسی دهممون. این زیست شناسی 2، اینم زیست شناسی. خب
بریم تو متن کتاب درسیمون ببینیم چی گفته بود. بچه این کتابیه که واسه کنکور 1400 بعد خونده بشه و یه مقداری اگر بچه های دهم هستید بعضی جاها حتی اینجا که یکسانه، جایی که فرق کنه رو من خودم بهت میگم، پس نگران نباش. اما بریم وارد این بخش که امروز میخوایم جمع جورش کنیم بشیم. خب درباره شیره پانکراس میخوایم صحبت بکنیم، درباره شیره پانکراس میخوایم صحبت بکنیم. اما شیره پانکراس بچه ها خیلی نکات مفهومی و جالبی داره. ببینیم بچه ها، شیره پانکراس خیلی ساده میاد دربارهش صحبت میکنه و درباره ترشحاتش توضیح میده. شیره لوزال میده شیره پانکراس، میگه آقا جون یاخته های برون ریزه شیره انگار لوزال معده ما دو نوع ماده رو تولید میکنه. همونطور که جلسه قبل گفتم یک، میاد شیره پانکراس ما شامل مواد معدنی بازیتوره که میشه چی؟ بیکربنات سدیم، که بعد میگفتیم آنزیم سکرتین که از 12 ترشح میشه میاد رو بخش برونریز پانکراس تأثیر میذاره و فقط ترشح باز رو یا ماده قلیایی رو زیاد میکنه و این کسیه که میاد کیموس اسیدی معده رو که وارد 12 میشه به صورت کیموس قلیایی در میاره و اون رو در ابتدا خنسا میکنه. نکته بعدی که باید بگیم، بدونیم بچه ها در شیره لوزالمعده آنزیم تجزیه مواد گوارشی یا بهتر بگیم هیدرولیز ماده های عالی گوارشی ما وجود داره، یعنی پروتاز داره، آمیلاز داره، سلولاز هم داره. دقت کن، ما میگیم پروتازش مثل پپسینوژن معده به صورت غیر فعال ترشح میشه و وقتی که وارد روده باریک شد در فضای قلیایی فعال میشه. و فرقش با پپسین معده چیه؟ میگیم فرقش اینه که این پروتازهایی که شیره لوزال معده درون خودش داره در محیط بازی فعال میشه و فعالیت میکنه، اما پپسین که در معده وجود داره و نوعی پروتازه یا بهتر بگیم خانواده از پروتازها هستن، در محیط اسیدی فعال میشه. اما آمیلاز و سلولازش، ببخشید نوشتم سلولاز، آمیلاز و لیپازش به صورت فعال ترشح میشه، پس تمام ترشحاتش به صورت غیر فعال نیست. و نکته بعدی، مگر نمیگیم قده ها یا یاخته های برون ریز این رو تولید میکنن؟ ما میگیم یاخته ها بعد از جنس بافت پوششی باشن که بتونن همیشه توانایی ترشحی داشته باشن و همچنین بر روی قشای پایه قرار گرفته باشن. خب میگیم اوکی، بریم سوال حل کنیم. میگیم سوال اول میگه گزینه یک چند تاش نادرسته در این انسان سالم و بالغ. میگه توسط مجرای مشترک با مجرای صفرا به درون 12 وارد میشه. میگیم غلط. اگر یادت باشه صفرا یه دونه مجرا داشت که میومد با یکی از مجراها به صورت مشترک که از سمت لوزالمعده وارد میشد به 12 میریخت و یک مجرای دیگه هم لوزالمعده به صورت جدا و مجزا داشت که به روده باریک میریخ. شیره معده هم مثل شیره لوزالمعده پروتازهای غیر فعال داره؟ بله که داره، در یک لحظه میتونیم پیدا کنیم. چرا؟ چون میگیم وقتی اون پروتازهای معده وارد روده میشن و فضا قلیایی میشه دوباره غیر فعال میشه. پس الف شد غلط. میگه درون فضای 12 با ایجاد تغییراتی به آنزیم های فعال تبدیل میشون. آقا گفته درباره هر آنزیم اگه یاد باشه گفتم پروتازش غیر فعال فعال میشه، اما لیپاز آمیلازش به صورت فعال ترشح میشه. پس این هم غلط. مواد مجرای پانکراس چه فرق دارن؟ میگیم اون مجرایی که به صورت مشترک قرار داره با صفرا، داخلش میتونیم مواد صفرا هم پیدا بکنیم. جیم میگه همگی برای فعالیت خود نیازمند پهاش قلیایی در فضای درونی 12 باشن. میگیم بچه ها این هم اگر دقت بکنید غلطه. چرا؟ چون میگیم لیپاز و آمیلازش به صورت فعال ترشح میشه، یعنی تو همون یاختهای خودش فعال شده و بعد اومده بیرون، پس قطعا نیازمند پهاش خاصی نبوده. آره اگر پهاش خیلی اسیدی بشه بله غیر فعال میشه، اما اون پهاشی که داره واردش میشه بالاخره برای فعالش اوکی بوده که به صورت فعال ترشح شده. و میگه آنزیم های متنوع و قوی بوده، بله، که توسط یاختهای با فضای بین سلولی اندک، یعنی کدوم بافت؟ یعنی کدوم بافت؟ این خصوصیت کدوم بافته؟ فضای بین سلولی اندک؟ خاصیت کدومه؟ آها بنویس، تایپ کن دمت کن ساختار بافت پوششیمونه. آقا دمت کن،
اگه دقت کنی گفتیم آره دیگه، قدد و این یاخت ها از نوع پوششی هن که توانایی تولید و ترشح برای اون قدمون رو دارن. چند تاش بس شد؟ شد سه تاش، نه یکی نه دوتا. آقا این تست کنکور بوده ها. الف چرا اشتباه شد؟ میگیم آقا جون پانکراس دوتا مجرا داشت، یه مجرا به صورت مشترک با صفرا، یه مجرا به صورت مجزا، ولی این گفته همه آنزیماش توسط مجرای مشترکه، پس اون مجرای غیر مشترکه چی میشه؟ اونم به صورت غیر فعال قبول داره. آقا اگه قطع شدی سری برو بیرون دوباره وارد لینک شو. اما یک شد سه، میذارم داخل گروه و کانالمون، نگران نباشید. همه اینها رو هم میذارم داخل گروه هم میذارم داخل کانالمون، نگران نباشید. اما سوال بعدی سوال دو رو ببینیم که از پسش برمیاد. سوال دو بسیار سوال مهمی هم. سوال دو خب ما کلاس تست آخر جلسه دوم شروع شده و خدا رو شکر در 10 دقیقه اولی تست اول رو حل کردیم و در حال حل تست دومیم. بچه هایی که سر کلاس بودن و الان هم حضور دارن میدونن که داریم چه تست های مهمی رو حل میکنیم. امیدوارم که اونایی که نیستن زودتر به جمع ما بپیوندن. خب بده بیاد نظرتو ببینم چندی؟ 4 داریم، 3 داریم. محمد مختارنس، علی رضا میگه 1، آر آی میگه 4، نگار میگه 3، نسرین میگه 4، محمد میگه 3، رعنا میگه 1، یاسمین میگه 1، ساجده 3 4 4، کیانا 3. اوه آقا چه خبر. خب حلش کنیم. آقا این سوال هم از اون سوال هایی که معمولا تو کلمات کنکور میبینیم، همه هرچی اونجا وجود داره، میگه کدوم عبارت درباره همه آنزیم های تجزیه کننده پروتئین در روده باریک صحیح. آقا نگاه کن، دو تا کلمه متفاوت رو من الان به تو میگم چون که مهمه و معمولا توجه نمیشود. 1، آنزیم هایی که ترشح میشوند، کلمه کتاب درسی، آنزیم هایی که وجود دارند. بچه اگر دقت بکنید ما میگیم یاخته های معده روده باریک آیا ترشح میکنن اون پروتئاز هایی که این داره میگه رو؟ ما میگیم بچه کتاب درسی در روده باریک نمیگوید آنزیم ترشح میکند، میگوید آنزیم دارد، میگوید آنزیم دارد، نمیگه ترشح میکنه. نشون به اون نشون که اگه یاخته پرز رو یادت بیاد میبینی که اون بالا یه دونه کوریچه در بیرون یاخته کشه نوشه حاوی آنزیم های تجزیه کننده. پس یعنی آنزیم هایی که این داره برای ما بررسی میکنه هم بعد این روده باریکی ها رو در نظر بگیریم، همین هایی که ترشح میشه از پانکراس و معده. میگه میتونن مثل صفرا، چی مثل صفرا؟ میگه میتونن در محیط قلیایی روده باریک به خوبی فعالیت داشته باشن. غلط. چرا میگوییم این گزینه دو غلطه؟ گزینه یکش غلطه. میگه آقا جون گفتم پانکراس‌های پروتئاز‌های معده در فضای اسیدی فعال میشن، اما وقتی به روده باریک میرسن و فضای بازی دست پیدا میکنند میگیم به صورت غیر فعال تبدیل میشن، چون پهاش بازی شد، پهاشش عوض شد. وقتی پیاجش عوض بشه ساختار پروتئین هم دستخوش تغییر میشه دیگه. میگه 2، همراه با ترشحات صفرا به ابتدای 12 تخلیه میشن. آقا اون پروتئاز هایی که از سمت معده اومده و اون پروتئاز هایی که در خود روده یاختای روده باری که ما وجود داره، اونا مگه با اصلا به مجرا کار داشتن؟ این همراه با ترشحات صفرا منظورش با کدوم آن چیز رو داره میگه؟ کدوم اندام رو داره میگه؟ این منظورش اینه که کدوم اندام، آها پروتئاز های کدوم اندامو داره میگه؟ صفرا آنزیم نداره، صفرا آنزیم نداره. این گزینه 2 منظورش آها دقیقاً، نه کبد نه لوزالمعده مجرا. آقا کبد صفرا آنزیم نداره، صفرا اصلا آنزیم نداره، اصلا کبد در ترشح آنزیم به روده باریک نقشی نداره. این داره دقیقاً پانکراس رو میگه. پانکراس گفتیم دو تا مجرا داشت، یکی به صورت مشترک یکی به صورت غیر مشترک. میگه پروتئین ها را به واحد های سازنده خود یعنی آمینو اسید آبکاف میکنن. غلط. جلسه بعد
جلسه قبلی گفتم بهتون دیگه، گفتم آجون آنزیم های پروتاز معده ته زوری که بزنن میتونن رشته های بلند آمین اسید رو کوچکتر کنن، نه اینکه بتونن تبدیلش کنن به آمین اسید. چه کسی توانایی این را داشت؟ یاخته های روده باریک. حتی پروتاز های لوزالمعده هم نمیتونستن تبدیل به آمین اسید کنن. میگه چهار، میگه توسط یاخته های مستقر بر روی غشای پایه و به صرف انرژی تولید شدن. اگه مینوشت ترشح شدن غلط میشد. پس میشه گزینه چهار، یاخته پوششی قدن دیگه، قدن به یاخته پوششی بود. گزینه دو رو میشه دوباره بگین؟ میگه تمام این آنزیم هایی که تو روده باریک دارن، حتی اونایی که از معده ترشح شده بودن، داره میگه با ترشحات صفرا به ابتدای دوازده تخلیه میشن. این منظورش اینه که آقا جون هرچی پروتاز داره مال پانکراس بوده که با مجرای مشترکش با دوازده تخلیه شده. خب غلطه دیگه، غلط. آقا سوال دو رو فهمیدی؟ اگه سوال دو رو فهمیدی عدد 8 9 چیزی بفرست من ببینم. اوکی 8 8. آها خب انرژی بدیم بهمون دیگه. 8. آقا قد شدی سری برو بیرون، بیا تو دوباره کلاس از دست ندی. دمت کن. اگر این سوال دو رو فهمیدی کلاس اینجا چطوری بوده؟ برو سوال سه رو. رو سوال سه فکر کن، نظر درباره کلاس هم بگو. سوال سه حل کن ببینیم چیکار میکنیم. آها نفر اول رقیه میگه میشه چهار، بعد محمد مختار میگه یک، یاسمین میگه چهار، مریم میگه چهار، حسام میگه چهار، زهرا میگه سه، سمین میگه چهار، فکر کنم سه، معصومه میگه چهار، کیانا میگه چهار، ساجده میگه چهار، همه میگه استاد کلاس خوب ولی قبل پی دی اف سوال بزنید تو گروه بهتره. من صبح گذاشته بودمش، از ظهر شده بود دیگه. از این هفته حالا توضیح میدم آخر کلاس قرار چه روندی پیش بیاد. یک داریم، چهار داریم، دو باز میگن نیست. خب حلش کنیم. آقا سوال مهمیه، خوب گوش کن. میگه در انسان، خیلی خوب گوش کن دمتون، میگه در انسان سالم هر ماده تخلیه شده به 12. خب بیام من یه بررسی انجام بدم موادی که به 12 دارن تخلیه میشن. جا خالی است؟ قطعا. میگه در انسان هر ماده تخلیه شده به 12 که حاوی مواد قلیایی است، یعنی حاوی H3O3 منفی است که هم در سرتاسر لوله گوارش ما ترشح میشه، یعنی داره از معده هم وارد روده باریک ما میشه، همچنین داره پانکراس هم ترشح میکنه، همچنین این که در صفرا هم وجود داره. خب میگه قطعا از راه مجاری صفراوی کبد به یک مجرای مشترک وارد میشن. آقا من ممکنه شیره معدم هم که داره وارد 12 میشه حاوی ماده قلیاییه، اصلا به کبد چی کار داره؟ پس یک غلط، پس مشترک همش من مشترکه. میگه فاقد آنزیم گوارشی. آقا معده که آنزیم داره، پانکراس که آنزیم داره، صفرا بود که آنزیم نداشت. صفرا میگه درون کیسه صفرا توشه و ترشح میشه. آقا صفرا کجا ساخته میشه؟ اونایی که گفته بودن سه نداشیم، نه صفرا کجا ساخته میشه؟ آها چراغ سبز روشن کرد. بقیه تایپ کن، تایپ کردن تو رو یاد میده، مغز تو روشن میکنه. تایپ کن، دمت گرم، تایپ کن. کبد، این میگیم آقا جون درون کبد ساخته میشه. گزینه دو میگفت، آها این گزینه دو دیگه غلط میگفت، میگفتیم در کبد ساخته میشه. گزینه سه میگه حاویه، میگه گزینه سه هم همینی داره میگه، میگه حاوی آنزیم گوارشی باشه درون کیسه صفرا تولید شده. آقا ما گفتیم اگه یاد باشه صفرا آنزیم نداره، این داره میگیم چه فاقد باشه چه حاوی باشه، بالاخره کبد کلا نقش سلولای کبد با خود کبد چه فرق داره؟ خب ما میگیم وقتی میگیم خود کبد همونه دیگه، سلولا در کنار هم جمع شدن و بافت کبد رو تشکیل داد.
4 میگه در گوارش نهایی کیموس موثر است، یعنی یاخته های روده باریک و اون آنزیم هایی که داره میگه دوای تخلیه شده. آره از ریشه غلطی بود میسه. میگه در گوارش نهایی کیموس موثر است، یعنی ترشح شده پانکراس میگه حاوی بیکربناته. بعد اگر دقت کنی من گفتم بیکربنات از همگیشون ترشح میشد. بله گزینه 4. خب سوال اگه داری چرا دو غلطه، میگه فاقد آنزیم گوارشیه، منظورش اینه که صفراه، میگه در گوارش انواع مولکولای زیستی نقش داره. خب وقتی آنزیم نداره چطوری توی گوارش نقش داشته باشه؟ وقتی آنزیم نداره چطوری در گوارش نقش داره؟ اونم گوارش شیمیایی. الان گزینه 2 رو فهمیدن همه؟ گزینه 2 رو همه فهمیدن؟ اگه فهمیدی عدد 1 رو بفرست. اگه گزینه 2 رو فهمیدی 1 رو بفرست تا من بقیه گزینه رو بدم. خب گزینه 3 میگه حاوی آنزیم گوارشیه، یعنی صفرا نیست، معده و پانکراسه. میگه درون کیسه صفرا تولید شده. میگم آجو آنزیمای معده رو کیسه صفرا تولید کرده، بعد اصلا کیسه صفرا تولید نمیکنه، اصلا خود صفرا رو هم حتی کبد تولید میکنه، اصلا تو تولید نقشی نداره. گزینه 4 میگه تو گوارش نهایی کیموس موثره، منظورش ترشحات پانکراسه. میگه قطعا حاوی بیکربناته. گفتم آقا جون هم معده هم پانکراس و هم داخل صفرا بیکربنات وجود داره، پس قطعا گزینه 4 نقش داره. اما این سوال فهمیدیم؟ نظر درباره این سوال آسون، متوسط، سخت. نظر بده آسون، متوسط، سخت. آسون، متوسط، سخت. او آسون، سخت، متوسط. دمت گرم. اما سوال بعدی سوال 4ه. سوال 4 حل کن ببینیم این تناقضات کلماتو کی میتونه برای ما رفعش کنه. آها حلش کن. سوال 4 رو حل کن. سال 4 رو حل کن. بله بیکربنات در سر تا سر لوله گوارش ترشح میشه. بله آر آی. بله که میشه. خب همگی روی 3 داشتیم، 1 داشتیم، پیمان هم میگه 1، معصومه باز میگه 3، نگار 3. خب یک داریم بین 1 و 3 جنگه، بین گزینه 3 و 1 قشنگ جنگی رو افتاده. هی سه هی یک. خب بریم حلش کنیم. دمت گرم. باید قرمز حلش کن. خب میگه کدوم یکی صحیحه؟ میگه پروتئاز لوزالمعده پپسین. خب ببینیم ما گفتیم پروتئاز لوزالمعده در خود پانکراس که تولید میشه به صورت غیر فعال میاد در پهاش فضای قلیایی فعال میشه. پروتئازهای معده پپسینوژن بهشون میگفتن، اونها هم غیر فعال بودن پس مشترکن، میومدن در محیط اسیدی فعال میشدن و بهشون میگفتن چی؟ پپسینوژن. بعد خود این پپسینوژنه تو تبدیل پپسینوژن به پپسین نقش داره، پپسین. و ببینیم که چی میگه. بعد ما میگیم هم در ترشحات پانکراس هم در ترشحات معده بیکربنات وجود داره. میگه همانند در اندام دارای بیکربنات واکنش آبکافت پروتئین ها را انجام میدهد. بچه ها میگه در اندام دارای بیکربنات هم معده، این مال پانکراس، این مال معده، هم در معده هم در پانکراس گفتیم بیکربنات وجود داره و بالاخره پروتئازه، یعنی تو کوچک کردن پروتئین‌ها نقش داره. آبکافتم یعنی چی؟ یعنی هیدرولیز، یعنی هیدرولیز. بله پروتئاز نقشش همینه. گزینه 1 پاسخه. اما چرا ستای دیگه غلط؟ گزینه 1 جواب شد. اما چرا ستای دیگه غلطه؟ گوش کن. میگه برخلاف توانای افزایش تولید بیشتر خود را توسط خودشان دارن. آقا این خصوصیت کی بود؟ این خصوصیت پپسین بود. این داره میگه لوزالمعده هم چه خصوصیتی داره، پس غلطه.
میگه همانند به صورت غیر فعال ترشح شده، بله، و تحت تاثیر آنزیم های نوع دیگر فعال میشوند. آقا ما میگیم اگر دقت بکنی پروتئاز های لوزالمعده در محیط قلیایی، یعنی توسط HCOCه منفی، نه توسط آنزیم فعال میشن. این داره میگه تحت تاثیر آنزیم فعال میشن. آقا چه پپسینوژن که تو محیط اسیدی فعال میشه، چه پروتئاز لوزالمعده که در محیط بازی فعال میشه، هر دو اینها آنزیم تو فعال شدنشون نقش نداره. بله پپسین نوعی آنزیم گوارشیه، اما بالاخره تولید شدن خودش وابسته به محیط اسیدی است، نه خود پپسینه. پپسین فقط سرعتش رو زیادتر میکنه. پس این غلط. اما گزینه 4 میگه برخلاف بر گوارش رشته‌های کلاژن بافت پیوندی درون گوش مؤثر نیست. میگیم غلط. اگر دقت کنی رشته‌های کلاژن جنسشون از چی بود؟ پروتئازهای لوزالمعده چی بود؟ پروتئازهای لوزالمعده بود دیگه. پروتئازهای پانکراس. آها، کلاژن جنسش از چی بود؟ تایپ کن. کلاژن. آها. کلاژن فقط جنسی از رشته های پروتئینی بود، آنژل گلیکوپروتئین نه، از جنس پروتئین بود. آقا پروتئازن قطعا توی گوارش پروتئین نقش دارن. این گفته موثر نیست. پس شد گزینه 1. اما سوال بعدی، سوال 5، اگه ترتیبشون عوض میشد توی گزینه 2، یعنی اول میشد پپسین و پروتئاز رو عوض بشه، درست میشه؟ آره درست میشه. خب محمد مهدی کشاورز، استاد سوال 5 قطعا گزینه 3. خب اصلا یه دونه گزینه 3 اینجا میزنم، یه گزینه 3 اینجا. خب بقیه نظر بدن، بقیه گزینه هاشونو بفرستن ما ببینیم. محمد رضا خطیبا میگه 2. کلاژن اگر بسوزه در بدن اوریک اسید تولید میکنه. اوریک اسید در اثر تجزیه، یا بهتر میگیم گوارش پروتئین ها و نوکلئیک اسید ها به وجود میاد بیشتر، و یک جورهایی میشه گفت اوریک اسید هم میتونن تولید بکنن. اما حل کن. آها بده بیاد گزینه تو. سر کلاس ما خواب نباید باشی، بعد چیزی یاد بگیری. من به زور به تو یاد میدم زیست درصدش بیاد بالا، تو فقط باید بیدار باشی سر کلاس. خب 3 زیاد داریم. این سوال چالشی بوده، بچه ها کمتر دارن شرکت میکنن در حلش. خب بدو بیاد. 30 ثانیه دیگه وقت داری واسه فکر کردن. این شارژره ابتدام. خب 3 داریم، 1 داریم، 3 داریم، 2 داریم دیگه. خب نقششون چی بود؟ پروتئازم پروتئین ها را می شکنن. خب اما میگه کدوم عبارت نادرسته؟ آقا درباره این کلماتی که این اول نوشته من دو تا نکته بگم. آقا یکی محل شروع گوارش مکانیکی در انسان کجاست؟ محل شروع گوارش مکانیکی. آها ترشح. بدو. دهان. محل شروع گوارش شیمیایی کجاست؟ اینا شروع است. شیمیایی. گوارش شیمیایی. آها. معده نه. آها. دهان. چرا؟ میگیم آمیلاز داره داخلش. داخل بزاق آمیلاز داریم. ماده ضد میکروبی هم داریم. آله لیزوزیم. تو ماده مخاطی وجود داره. بعد محل پایان گوارش شیمیایی کجاست؟ محل پایان گوارش شیمیایی. آها روده باریک. چرا؟ چون میگیم اونجا همه آنزیم های مختلف میان فعالیت میکنه. خب گزینه ها رو بخونیم. میگه به طور معمول در محل پایان گوارش چربیا، یعنی روده باریک، در لوله گوارش انسان آب و بیکربنات به درون لوله گوارش ترشح میشود. آقا بله اگه دقت بکنید دقیقاً ما میگیم در محل پایان گوارش چربی‌ها، یعنی روده باریک، یاخته‌های روده باریک ما بعضی‌هاشون ریسپورز دارن، بعضی‌هاشون ماده مخاطی ترشح می‌کنن. ماده مخاطی هم شامل آب و یونی مثل بیکربناته. دقیقاً درست. پس
پس یک سعیه غلط نیست. میگه محل اصلی جذب مواد غذایی یعنی روده باریک، گوارش پروتئین ها تنها تحت تاثیر پروتاز های لوزالمعده پایان نمییابد. بله ما میگیم همین یاخته هایی که تو روده باریک ما وجود دارن مخاطر روده باریک در یک کیسه هایی دارن اینجا حاوی آنزیم های پروتاز، لیپاز و آمیلازه، پس تنها نیستن، فقط پروتاز های لوزالمعده نیستن که اونجا میان گوارش پروتئین انجام میدن، اصلا کار نهایی گوارش پروتئین همین یاخته های روده باریک ما دارن انجام میدن. سه میگه آغاز گوارش کربوهیدرات ها یعنی دهان، هر آنزیم ترشح شده فعالیت گوارشی را آغاز میکند. میگیم غلط، ما گفتیم در دهان به جز آمیلاز لیزوزیم هم وجود داره، لیزوزیم نقش گوارش غذا رو نداره، میره میکروب ها رو از بین میبره، پس غلط. چهار میگه آغاز گوارش پروتئین ها یعنی کجا؟ یعنی معده. معده میگه حرکات کرمی گوارش مکانیکی غذا رو تحصیل میکنه. بله تو معده ما فقط حرکت کرمی میبینیم، قطع قطع کننده نمیبینیم و حرکات کرمی بله مشاهده میشه. آقا این تست چطوری بود؟ همه فهمیدن؟ دو چرا غلط شد؟ دو به خاطر اینکه داریم میگیم در گوارش پروتئین ها هم پروتازهای معده نقش دارن، هم پروتازهای لوزالمعده یا پانکراس نقش دارن، هم پروتازهای یاخته های سطح مخاط روده باریک نقش دارن، پس تنها نیستن دیگه. این هم میگه تنها تاثیر پروتازهای لوزالمعده پروتئین ها تموم نمیشه گوارششون، بله چون یاخته های روده باریک هم توی به گوارش پروتئین ها تاثیر دارن. گرفتی؟ اگه این سوال گرفتی عددی بفرست. باکتری ها لیزوزیم ندارن، باکتری ها نمیشه گفت، تو کتاب درسی بررسی نشد. خب دمت گرم. بریم سوال بعدی. سوال 6. دوباره مثل سوال قبلی درباره گوارش مواد حلش کن. سوال 6 حل کن. سوال قبل گزینه 1. سوال قبل گزینه 1 چی بوده؟ یادم نیست. گزینه 1 ما میگیم محل پایان گوارش چربی ها روده باریک بود و یاخته‌های روده باریک بعضیاشون ماده مخاطی ترشح می‌کردن. ماده مخاطی هم یعنی آب به علاوه یون. یون هم مثل بیکربنات. سوال 6. دو زیاد داریم وسط مثلا یک داریم، باز دو داریم. خب دعا زیاده دیگه، راه افتادی ها دیگه، راه افتادی، این قشنگ اون منظور گوارش رو فهمیدی. خب حلش کنیم. میگه گوارش کربوهیدرات گوارش پروتئین، میگه برخلاف به وسیله آنزیم های لوزالمعده میتواند تکمیل شود. بله من چندین و چند بار گفتم که آقا دقت بکن، چه گوارش کربوهیدرات ما، آنزیم های گوارشی ما توی گزینه 1، ما میگیم کربوهیدرات ها بودن که گوارششون توسط یاخته های روده باریک تموم میشد و پروتئین های ما هم بالاخره به وسیله آنزیم های لوزالمعده نیستن کربوهیدرات ها کسی که گوارششون رو تموم میکنه، گوارش کربوهیدرات ها توسط یاخته های روده باریک تموم میشه، توسط یا آنزیم هایی که روی یاخته‌های روده باریکن تموم میشه، نه توسط آمیلاز هایی که از لوزالمعده ترشح میشه. ولی گوارش پروتئین ها هم توسط یاخته های روی روده باریک میتونه تکمیل بشه و هم توسط پروتاز های لوزالمعده، پس این برخلافه غلطه، نمیتواند. کربوهیدرات ها توسط یاخته روده باریک گوارششون تموم میشه، آمیلازی که از دهان و لوزالمعده ترشح میشد فقط توانایی این داشتن که نشاسته و کربوهیدرات های بزرگو بکنن دیساکارید، نه مونوساکارید.
تکمیل شدن یعنی به واحد سازندش تبدیل میشه. گزینه دو میگه همانند با مصرف آب توسط آنزیمای گوارشی صورت میگیره. بله هیدرولیز، هیدرولیز. ما میگیم آجون به طور مثال فکر کن اینا دوتا کربوهیدرات هم به هم چسبیدن، قبل از اینکه بچسبن اینا یه طرف یکی از این کربوهیدرات ها مونوساکارید اوهاش داشته، یکی دیگه این ورش هاش داشته، وقتی که میخواست تشکیل بشه این دوتا با هم کنده میشدن، به هم وصل میشدن، آب تولید میکردن و این دوتا اینطوری میشدن. خب اگه الان بخواد شکسته بشه، اگه یه مولکول آب بشکنه، الان همون دارم میگم، اگه بخواد یه مولکول آبو بشکنه و دوباره اینا از هم جدا بشن، میگیم هیدرولیز کرده. چرا؟ چون برای جدا شدن اون دوتا مونوساکارید هستن که دیساکارید شده بودن، یه دونه آب رو میشکنه. هیدرو یعنی آب. بله گزینه دو میشه، چون داره برای کندنش تجزیه، یعنی کندن و شکستن دیگه، بعد آب مصرف کنه. گزینه سه میگه برخلاف با فعالیت یاختهای کناری معده انجام میشود. آقا ما تو معده مگه آمیلاز ترشح میکردیم؟ میگه نه، اون پروتئینا بودن که توسط پپسینی که از یاختهای تازه، یاختهای اصلی ترشح میشدن، گوارشون تموم میشد و شروع میشد، حالا تو روده باریک تموم میشد. چهار میگه همانند درون اندامی از لوله گوارش که غذای برگ شده در آن انبار میشود آغاز میشود. منظورش معده است. ما میگم آقا جون گوارش کربوهیدرات ها در دهان شروع میشد، دهان نه معده، برای همین چهارم غلطه. اینم از این سوال. آقا این تست چطوری بود؟ یک تا پنج عدد بده، یک تا پنج بهش نمره بده. این تست نگاه کن، هر چی که درباره این میومد میتونستیم بهت بگیم، هر چی تا الان درباره گوارش مواد اومده من تا الان بهت گفتم. دمت کرد، دمت کرد، دمت کرد، دمت کرد. یک و نیم، چهار هفتاد و پنج. برو سوال بعدی، سوال هفت. آقا کسی هست بتونه این سوال هفت رو که سوال کنکور بوده بخواد من میکروفونش رو وصل بکنم و با آن حل بکنه؟ اگه کسی هست دستش رو از این بغل بیاره بالا. محمد مختاران، محمد مختاران، اوکی بذارین هر وقت گفتم وصل میکنه. هر وقت چیز شد. آریان، آریان وایس بر سوال بعد. نفر اول محمد مختاران. کنکور امساله، نه این مال کنکور امسال نیست، مال کنکور سال 95 یا 96. نه بذارین بچه گزینه هاشونو بگن. خب آقا نظراتتون اول بگین، گزینه ها رو اول بگین. تکتم میگه گزینه دو، آنا میگه دو، خب بقیه، رقیه میگه دو، محمد میگه دو، کیانا میگه دو، حسام میگه دو، سمین میگه دو. خب به احتمال زیاد دو. خب بی زمان محمد میشه بس کنیم. خب خب محمد چطوری؟ صدای من داری؟ سلام. سلام. خوبی؟ خب بریم حلش کنیم. میگه درباره چند مورد، درباره همه آنزیم های موجود در روده باری غلط. آقا اول تو به من بگو تو روده باری چه آنزیم هایی از چه جاهایی پیدا میکنم؟ سوال یک، آیا آنزیم هایی که تو معده ترشح میشد رو پیدا میکنم؟ میگیم آنزیم ها پپسین ها که هم معده و لیپاس های که هم معده اومده، آنزیم هایی که از دوازده ترشح، آنزیم هایی که از پانکراس ترشح میشه رو میبینم؟ آره. پانکراس، پروتاز، آمیلاز و لیپازی که پانکراس ترشح میشه. آنزیم هایی که از روده باریک ترشح میشه رو میبینم؟ آره. غلطه، غلطه بابا، تأکید کردم، گفتم یاخته های روده باریک آنزیم ترشح نمی کنن، بلکه آنزیم دارن، آنزیم هاشون در سطح قشای تو کتاب بررسی نکرده، بله همین تو کتاب هم میگه اینها آنزیم دارن نه ترشح می کنن. خب سوال بعدی، سوال بعدی، آیا آنزیم های صفرا رو مشاهده میکنم؟ صفرا آنزیم نداره. صفرا آنزیم نداره، دمت کرد. خب حالا بریم گزینه ها رو بخون. میگه همواره به صورت غیر فعال ترشح میشوند، درست یا غلط؟ غلطه. چرا؟ چون که انرژی ترشح اگزوزیتوز خارج میشه. خب فعال غیر فعال بودنه وابسته به چیز دیگه، یعنی مثلا میگفتیم پروتازهای معده و پانکراس به صورت غیر فعال ترشح میشن و بعد میان فعال میشن. حالا آنزیمی هم داریم که به صورت
به منظومه گفتن آره اونم به داخله مثل چی؟ آها ما میگم آجون آمیلاز پانکراس آمیلاز پانکراس آمیلاز پانکراس فعال ترشح میشه. به غلطه یا درسته؟ به غلطه دیگه. چند بار بررسی کردیم گفتیم آقا ممکنه مال معده باشه، به 12 به پانکراس چیکار داره، به کبد چیکار داره. جیم درسته یا غلطه؟ جیم درسته. آقا ما میگیم اینها توسط یاخته یا به یاخته مخاطی یا یاخته قده‌ای ساخته میشن. خب هم یاخته های مخاط هم یاخته های قده‌ای بافت پوششی هن و بافت پوششی فضای بین یاخته شون اندکه و هم چنین میگیم قشای پایه دارن که حاوی رشته پروتئین و گلیکوپروتئین. دال درسته یا غلطه؟ دال هم درست. دال چرا درسته؟ خب من یه بار اگزوتیزه استفاده نمیشم. آها دیدی چی شد؟ این دال همین گزینه‌ای بوده که در کنکور اون سال جنگ شد سرش بعدش. یه عده گفتن درسته، یه عده گفتن غلطه. اما این گزینه غلطه. غلط بودنشو طبق کنکور بهت بگم چرا. یادته گفتم یاخته های روده باریک آنزیم های گوارششون رو ترشح نمی کنن بلکه دارند؟ یادته؟ گفتم ترشح انجام نمیدن. اما یه سوال، تو الان من میگم آجون این حرفت اصلا به این گزینه ربطی نداره. میگم حالا من یه سوال دارم، قبول داره یاخته های مخاطی این که آنزیم هاوی آنزیم هم ممکنه در روده باری که ما از بین برن عمرشون تمام بشه؟ قبول داره اینو؟ آره. خب وقتی این توی روده باری یاخته ما بترکه مگه آنزیم نداشت داخلش؟ چرا؟ مگه این آنزیم ما وارد فضای روده باریک نمیشه؟ درسته. خب حالا من یه سوال دارم، آیا این یا این آنزیمای ما توسط برون رانی وارد یاخته شده؟ نه خود یاختمون عمرش تموم شده اونجا ترکیده، اون مواد داخلش وارد روده باریک شدن. درست. برای این غلطه، میشه گزینه 3. دمتون گرم. انتشار نه، یاخته میترکه. یاخته محمد مرسی. یاخته میترکه، موادش اونجا ول میشه. این نکته آخریه رو اینطوری بذار برات توضیح بدم. نوشتنی نیست. نگاه کن. ما میگیم یاخته های روده باریک ما آنزیم ترشح نمیکنن، بلکه آنزیم دارند. یعنی آنزیماش فرق میکنه. ما میگیم این یاخته روده باریک ما یه عمری داره دیگه. اینجا فضای روده باریکه، میگیم یه عمری داره. این یاخته عمرش که تمام میشه بالاخره بترکه، قبول داریم مواد دیگه تو سیتوپلاسم میشه وارد روده باریک میشه؟ میگیم آره. خب میگیم پس آنزیمای گوارشی روده باریک هم در خود روده باریک دیده میشن، ولی نه در اثر ترشح و برون رانی و انتشار، بلکه چون یاخته ترکیده اینا وارد اون شدن. این از این. بعد دوباره برو فیلم آفلاینشو اگر نفهمیدی دو سه بار نگاه کن تا دقیقاً نکته رو بگیری. اما سال بعد سال هشت. سال هشت رو هر کن. آقا از 1 تا 10 به گزینه این سال قبلی چند میدین؟ اول نمرتون رو به سال قبل بگین. سال قبل 1 تا 5. یک تا پنج. آها اون گزینه دالش خیلی مهم بوده. گزینه دالش رو توی جزوه و اینایی نمیبینید، خود سال کنکور بود. سال 8 میشه 1. خب جوابتون رو مورد 2 سال قبل ما گفتیم آقا جون هم پروتازها و آمیلازها و لیپازهایی که مال پانکراس هم در روده باریک دیده میشن، همون پپسینوژن های معده اومدن وارد روده باریک میشن، پس همهشون به کبد و صفرا ربط ندارن دیگه. اون پانکراسا بودن که با مجرای مشترک میتونستن وارد شن. 4 داریم، یه عالمه نفر داریم. 4 3 هم داشتیم، 1 هم داشتیم، باز دوباره 4 داریم. 4 داریم، 4 داریم، 4 داریم. خب این سوال از روی کنکور سال 89 برداشت شده، یعنی سوال بازسازی شده کنکور سال 89. خب ببینیم چی میگه. میگه تمام موادی که وارد یاخته‌های پوششی پرز می‌شود، یعنی هم آب، هم تریگلیسیریدها یا اسید چربا،
هم یونها، هم آمینو اسیدها، هم دیگه چی؟ هم دیگه چی؟ اسیدها چه هم گفتیم؟ هم گلوکوز و کربوهیدرات ها و غیره، ویتامین ها و غیره. میگه پس از خروج از یاخت‌های پوششی به درون فضای داخلی مورگای خونی منتقل میشوند. میگیم غلط. اگر یادت باشه میگفتیم که چربی ها، یا بهتر بگیم چربی ها که توی به صورت انتشار وارد یاخته پرز میشدن و اونجا تبدیل به کیلومیکرون میشدن و به برونرانی میرفتن به فضای بین یاخته و به یاخته های مورگای لنفی ما وارد میشدن، پس مورگ خونی وارد نمیشن. دیگه چه چیزی وارد مورگ لنفی میشه؟ میگیم ویتامین ها، ویتامین محلول در چربی. دیگه چی؟ آب. دیگه چی؟ یون. پس همه‌شون وارد مورگ خونی نمیشن. ویتامین B12 توسط درونبری وارد یاخته پرز میشه و درباره چگونگی وارد شدنش به روده یاخته‌های مورگ خونی اون صحبت نشد کتاب. میگه با مصرف انرژی زیستی باید طریق ناقل عبور میکنند. میگیم غلط. اسیدهای چرب به وسیله انتشار وارد یاخته پرز میشن. میگه با همان روش از یاخته خارج میشن. خیر، گفتم آقا جون اسیدهای چرب با انتشار وارد میشن، کیلومیکرون میشن، توسط برونرانی خارج میشن. پس میگه با انتشار وارد شدن، با برونرانی خارج شدن، برای همین غلطه. سوال گزینه 4 میگه در نهایت وارد محیط داخلی بدن میشن. اگه خیلی زرنگی بنویس ببینم محیط داخلی دقیقا کجای بدنه. محیط داخلی دقیقا کجای بدنه؟ آها، نفر اول دکتر. آها، نفر اول. آها، تایپ کن. آها، دمت گرم، ماشاءالله. دمت گرم. دقیقاً میگیم محیط داخلی یعنی خون، لنف و مایع بین یاخته. بله، تمام موادی که وارد یاخته پرز میشن بعدش میرن به مایع بین یاخته که بین خودشون رگ وجود داره و حتی وارد خون و لنف میشن. پس وارد محیط داخلی میشن. برای همیشه گزینه 4. عجب سوال مشتی. برو بریم سوال 9. ببینیم سوال 9 چیکار میکنیم. برو که یه سورپرایز ویژه آخر کلاس دارم برات. یا رمز بذاریم. نه بابا، رمز نذار. مایه که یاخته بدن در اون هستن. خون، لنف، گلوکوز میشه. این میتونه برای گزینه 3 باشه. آره. گلوکوز هم حتی نه، گلوکوز میگیم با همان روش از یاخته خارج میشه. نه غلطه، میگیم با هم انتقالی وارد میشه، با انتشار تصویر شده خارج میشه. اینا با هم فرق داره. آب میامافی جزء مایع داخلی؟ بله بله. خون، لنف، مایع بین یاخته. آها، گزینه ها داره میاد کم کم. محمد رضا خطیبان 2، رقیه 2. خب بقیه. آره، سوال 9 کتاب دهمی که امسال و پارسال بوده حذف شده، مال کنکوریه. 2 2 2. ولی ما داریم الان. محمد رضا خطیبان شاگرد خودمه، سال 11 ولی اینا رو یاد داره، نمیدونم از کجا ولی یاد داره. میثم 2، رعنا 1. خب آره درسته، دقیقاً توکتم، درسته، مثال نقضت. دمت گرم. خب بین 2 و 1 جذب. خب بریم حلش کنم، بریم حلش کنیم. کسی هست بخواد بیاد تو این سوال کمکم کنه؟ کسی هست بخواد بیاد داخل این سوال کمکم کنه؟ دستشو بیار بالا. کسی هست بخواد بیاد کمک کنه؟ صداشو بس کنم. کسی نداریم؟ خطیبان، کشاورز، کسی نی؟ خودم حل کنم. باش. میگه در روده باریک انسان، میگه در روده باریک انسان، سال کنکور بوده، درباره جذب مواد میخواد صحبت کنه. من یه جنبندی سری بگم. ما میگیم گلوکوز به علاوه اغلب، نه همه آمینو اسیدها، توسط هم انتقالی سدیم وارد یاخته پرز میشن و توسط پروتئین های مخصوصی
با وسیله انتشار تصویر شده به مایع بینیاخته وارد میشن. نه همه همون اسیدها. از اون ور میگیم لیپیدها به صورت اسید چرب با انتشار وارد یاخته پرز میشن، کیلومیکرون میشن، یعنی ترکیب پروتئین و اسید چرب کیلومیکرون میشن و با برون رانی وارد مایع بینیاخته میشن. میگیم آب به روش اسموز مواد معدنی به وسیله انتشار یا انتقال فعال، مواد معدنی مثل کلسیم و آهن به وسیله انتقال فعالن، موادی مثل B12 میگیم به وسیله درونبری وارد یاخته پرز میشه، ویتامین های محلول در چربی با چربی ها مثل اسیدهای چرب وارد رگ لنفیمون میشن و الاخر. میگه وجود سدیم برای جذب بعضی از آمینو اسیدها ضروری است. ما اگر آقا دقت بکنیم ما گفتیم جذب اغلب آمینو اسیدها، اغلب بعضی یعنی کمی، اغلب یعنی بیشترشون، پس این برای بعضی غلطش میکنه. میگه ترکیبات معدنی از راه انتشار یا انتقال فعال جذب میشن. بله این پایین نوشتم. گزینه دو جواب. سه، میگه جذب اکثر ویتامین ها به کمک پروتئین حامل صورت میگیرد. اگر دقت بکنی ما میگیم ویتامین ها جزء موادی هستن که میگیم تنها ویتامینی که توسط خدمت عرض کنم پروتئین حامل داره جذبش صورت میگیره. پروتئین حامل یعنی پروتئین حامل مثل چه چیزی؟ مثل فاکتور داخلی معده، پروتئین دیگه، یعنی یک کسی کمکش میکنه. ما میگیم فقط B12 که همچین خصوصیتی داره، پروتئین فاکتور داخلی معده میاد تو جذبش کمک میکنه. این گفته اکثر ویتامینا، میگیم اکثر نه آقا، یه B12 رو کتاب نام برده دیگه، این اکثر دقیقاً چیه؟ یه B12 حامل الکترون هم نه، حامل الکترون میتونه پروتئین نباشه، مثلا میتونه نوع نوکلئوتید باشه، NAD مثبت باشه. 4، میگه جذب اغلب قندهای ساده از طریق انتشار تسهیل شده است. ما میگیم قند ساده یعنی گلوکوز به وسیله هم انتقالی سدیم به یاخته پرز جذب میشه، نه انتشار تسهیل شده. با انتشار تسهیل شده از یاخته پرز خارج میره. پس اکثر پروتئین ها چطور؟ اکثر پروتئین ها پروتئین ها باید آمینو اسید بشن که جذب بشن دیگه. ما میگیم اغلب آمینو اسیدها به روش هم انتقالی سدیم، ما میگیم اغلب آمینو اسیدها به وسیله هم انتقالی سدیم. اما سوال 10 رو حل کن، سوال 10 رو کلکانش اصلا فکر کردن از قبلش. 3 داریم، 2 داریم، 3 داریم، 3 داریم، 3 داریم، 2 داریم، باز بین 3 و 2 دیگه، گزینه بین 3 و 2 داره میچرخ. 3 و 2، خب 3 و 2 گزینه 2 سوال قبل. ما گفتیم آقا جون ترکیبات معدنی به روش انتشار یا انتقال فعال جذب میشن، اینم همینو گفته، متن کتاب درسی بود. خب بین 3 و 2 جنگه. استاد باشه یه سوال، تیروئید جزء بافت پوششی در نظر میگیریم یا بافت قده ها؟ قده هم نوعی بافت پوششیه، تیروئید هم بافت پوششیه. برخی اگه میگفت نه، بعد میگفت اغلب، بعد میگفت اغلب توکتم اغلب. خب خب بین 3 و 2 جنگ بود. اگه بیداری عدد 7 رو بفرست تا من این سوال حل کنم. بیداری 7، بیداری 7. آها خب استاد سوال قبل توی ویتامین بنا هم اختلال ایجاد میکنه گزینه 2؟ بله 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 بله، کمبودش اختلال ایجاد میکنه. خب سوال 10، سوال تیپ پزشکی. آقا ما هر جلسه سعی میکنیم یکی دو تا تیپ پزشکی حل کنیم، چون تو کنکور 99 5 تا سوال تیپ پزشکی اومد، 3 تاش هم موریدی بود. میگه در فرد سیگاری، آقا تو افراد سیگاری چندین چیز ممکنه: افزایش فشار خون، رفلاکس خیلی واجبه، سردرد، مشکل یاخته عصبی. خب
میگه امکان آسیب مخاطب مری توسط اسید معده وجود نداره، غلط داره. رفلاکس یعنی که بنداره انتهای مریمون به اندازه کافی منقبض نباشه، مواد معده اسید داره برمیگرده توی مری، فاتحه مریو میخونه. پس امکان داره. میگه دارای سنگ کیسه صفرا اختلال در جذب ویتامین B12 وجود داره. بچه ها ویتامین B12 به وسیله چه چیزی؟ اصلا ویتامین B12 من بگو چیه؟ ویتامین B12 من بگو چیه؟ محلول در آب یا محلول در چربیه؟ ویتامین E, D, K, A محلول در چربی هم، پس ویتامین B12 محلول در آبه. اگه صفرا کم ترشح بشه ما میگیم در جذب چربی ها مشکل پیدا میکنیم. چربی ها جذب نشن ویتامین های محلول در چربی کمتر جذب میشن، اما ویتامین B12 محلول در آبه، در جذب ویتامین B12 مشکلی پیش نمیاد عزیز من. غلط. میگه مبتلا به بیماری سلیاک، بیماری سلیاک توسط نوعی پروتئین به نام گلوتن که در گندم و جوانه جو وجود داره به وجود میاد و چینهای حلقوی، یاخته هایی که توی پرز وجود دارن و حتی اون یاخته های ریز پرزدار، نه همواره، حتی میتونه یاخته های ریز پرزدار از بین ببره، یعنی سطح جذب بیاره پایین، یعنی دفع مواد بره بالا. میگه افزایش غلظت مواد غذایی قابل جذب در کولون وجود داره. میگیم بله. میگه محل اصلی جذب روده باریکه، کولون یعنی روده بزرگ. وقتی مواد غذایی اونجا زیاد باشه یعنی کمتر جذب شده. بله، بیماری سلیاک جذب و میاره پایین، پس ماده دفعی میره بالا. به به، عجب سوالی بود. گزینه سش اند تحلیل بود، ته تحلیل بود. چهار، میگه مبتلا به چاقی افزایش میزان LDL به HDL یعنی چربی بد بره بالا وجود نداره. بابا افراد چاق اصلا LDLشون بالاه، یعنی چی وجود نداره؟ وجود داره. آقا الان فهمیدی این سوالو؟ اگه فهمیدی عدد 8 بده بیاد، اگه فهمیدی 8 بده بیاد. دمت گرم، دمت گرم، دمت گرم، حلال باشه. خب سوال 11. آقا ما 3 تا سوال دیگه بعدش وارد کتاب 11 میشیم، یه 7 8 تا تست از اون میزنیم، اونا که جلسه قبل مونده بود. برو تست شماره 11، برو تست شماره 11، 11 رو حل کن. خب گزینه رو بده بیاد ببینیم چیکار میکنی. یک داریم، سه داریم، دو داریم. خب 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 3 و 2 1 3. خب حلش کن. 2 مطمئنن تقریبا. خب سال 11 گفته چند موردش صحیح. خب من ساختار یه دونه پرز رو اینجا بکشم، این یه دونه پرز، پرز به حاوی یاخته هاییه که میتونه ماده مخاطی ترشح کنه. حاوی یاخته هایی که میتونه هورمون ترشح کنه، حاوی یاخته هایی که ریسپورز داره جذب انجام میده، حاوی یاخته هایی که آنزیم گوارشی داره، بعد در ساختار خودش سرخ رگ، سیارگ و رگ لنفی داره، رگ لنفی با انتهای بسته داره.
داخل خودش دیگه چی داره؟ داخل خودش ماهیچه مخاطی داره، اینطوری میکشمش، نوعی ماهیچه صافه، داخل خودش عصب داره. میگه در چین حلقوی همانند پرز و ریز پرز بافت پیوندی سوس وجود داره. آقا توی چین حلقوی ما، این چین حلقوی ما در بافت زیر مخاطی که بافت پیوندی بوده وجود داره و ما میگیم در تمام لایه‌های لوله گوارش بافت پیوندی سوس وجود میشه و ما میگیم گزینه الفش غلطه دیگه. ما میگیم در پرز و ریز پرز بافت پوششی هن. ما داخل یه بافت پوششی که بافت پیوندی مشاهده نمی کنیم. آره میتونیم داخل یه بافت پیوندی بافت پوششی پیدا کنیم، مثل بافت پیوندی سوس که موی رگ توش وجود داره، رگ هم جزش از بافت پوششیه. پس این غلطه، برعکس داره. میگه ساختار ریز پرز همان غشای سلولیت. بله، ما میگیم آقا جون ریز پرز این شکلیه، ریسپورت چین خوردگی غشاء یاخته پرز در سمتی که مواد روده باریک باشت، غشاء یاخته نیست، پرز یاخته است، ریسپورت ساختار غشاء. میگه در چین حلقوی و پرز کلاژن و گلیکوپروتئین مشاهده است، قابل مشاهده است. میگیم بله، گلیکوپروتئین به خاطر اینکه یاخته های چین حلقوی میشه بافت پوششی و علاوه بافت پیوندی. بافت پوششی که رشته های پروتئین گلیکوپروتئین داره، بافت پیوندی هم که کلاژن کشسان داره. بله میتونیم مشاهده کنیم. گزینه 3-4 میگه در چین حلقوی سلول های دوکی شکل تکستهی وجود دارن که موجب حرکت پرز میشن. بله، این مشکیه که کشیدم، گفتم بهش میگم ماهیچه مخاطی، ماهیچه مخاطی، از نوع ماهیچه های صافه، جز لایه ماهیچه مون نیست، جز مخاطمونه. میشه گزینه 2-3 مورد. دم اونایی که گفتن گزینه 2 گرم، اونایی که گفتن گزینه 3 احتمالا توی دال اشتباه کردن، اصلا دالو ندیدن، دالو مثلا ندیدن. اما اینجا برو سوال بعدی، سوال 12. ما امروز خدا شکر سرعت حل تستمون بیشتر بوده. سال 12 رو اگه این سوال فهمیدی عدد 6 بفرست. مورد 2 رو دوباره بگی. باشه. مورد 2 ما گفتیم آقا ریز پرز، میگیم این یاخته هایی که توی پرز وجود داره بعضی هاشون ریز پرز دارن. ریز پرز چین خوردگی اون غشاء اون یاخته است در سمتی که مواد روده باریک وجود داره. ریز پرز چین خوردگی مثل پرده، غشاش تو اون قسمت چین خوردگی پیدا کرده. آقا این عدد، این سوال شیش اگه بیداری شیشو بفرست، اگه بیداری شیشو بفرست، اگه بیداری شیشو بفرست. گزینه 1 میگه در چین حلقوی همانند پرز و ریز پرز بافت پیوندی سوس وجود داره. ما میگیم تو چین حلقوی شامل بافت پوششی و پیوندیه، تو بافت پیوندی ما میگیم در تمام لایه‌های لوله گوش بافت پیوندی سوس وجود داره، پس در اون بافت پیوندی ما بافت پیوندی سوس هست. اما پرز و ریز پرز از جنس بافت پوششی هن. ما تو بافت پوششی که باز یه بافت پیوندی نداریم. خب 12 دمت گرم آریان، دمت گرم. اوه اوه همه دو میگن. اوه چه کردین سوال، دو چار. خب حلش کنم این تستو ببینیم این سوال با شما چه کرد. میگه در دستگاه گوارش انسان بخش فلان روده بزرگ. خب روده بزرگ از محل اتصال روده کوچیک به خودش شروع میشه، به این ابتداش میگن روده کور که پانکراس هم وجود داره، بعد میشه کلون بالا رو، بعد میاد میره کلون پایین رو و افقی. این هم شکلش. ما میگیم بعد میشه چی؟ بعد میشه راست روده. ما میگیم روده بزرگ از روده کور شروع میشه تا راست روده، که بعد از راست روده میشه مخرج. آپاندیس. میگه در بخش انتهای روده بزرگ آنزیم گوارشی ترشح میکند. آقا بر روده بزرگ ما طبق متن کتاب درسی روده بزرگ آنزیم ندارد، روده بزرگ آنزیم ندارد.
میگه در بخش ابتدایی در سمت راست بدن تا زیر کبد بالا میرود. آقا دقت کن، ما میگیم بخش ابتداییش، اگر دقت بکنی میگیم در سمت راست قرار داره، برای این همتون گفتین دو. اما گزینه دو ما میگیم از بخش ابتدای روده بزرگ، منظورش روده کوره دیگه. ما میگیم منظورش چیه؟ روده کوره. و اگر دقت کنیم ما میگیم آقا کلون بالا روی ما تا زیر کبد هم بالا میره و در ادامه روده بزرگ قرار داره، بنابراین بخش ابتدای اون محسوب نمیشه. و گزینه چهار، میگه در بخش انتهای روده بزرگ ممکن نیست دارای یاختای چنستهی باشه. آقا یاختای چنستهی یعنی چی؟ بخش چنستهی یعنی چی؟ خصوصیت چه یاختهی چنستهی بودن؟ مایچه اسکلتی یا مخطط. آقا من گفتم روده بزرگ در محل اتصالش به راست روده تموم میشه، این یاختای چنستهی توی بنداره خارجی مخرجن و ما میگه آجون روده بزرگ که مخرج جز روده بزرگ نیست، بعد از اون. پس این میگه ممکن نیست. بله ممکن نیست. میگه در بخش ابتدایی به زایده خط میشود که هیچ ارتباطی با فضای درون روده بزرگ ندارد. آقا ما میگیم این خدمت درس کنم گزینه دو رو دارم میگم یک بار دیگه میگم آجو این گزینه ای که آپاندیز توسط یک مجرا به راست به اون روده کور که ابتدای روده بزرگه ربط داره دیگه. پس گزینه 4 میگه ربط نداره، غلطش کرده. گزینه دو چرا غلطه؟ آقا دقت کن، ما میگیم کولون بالا رو که در سمت راست بدن تا زیر کبد بالا میره در ادامه روده بزرگ قرار داره، بنابراین بخش ابتداییش محسوب نمیشه دیگه. نگاه کن، میگه بخش ابتدای روده بزرگ در سمت راست بدن تا زیر کبد بالا میره. چرا این جمله غلطه؟ ما میگیم آقا جون چون که منظور از بخش ابتدای روده بزرگ روده کوره، اما کولون بالا رو که تو سمت راست بدن قراره و تا زیر کبد بالا میره در ادامه روده بزرگ قرار داره، بنابراین بخش ابتدای اون محسوب نمیشه که. چهار چرا غلطه؟ میگیم آقا جون آپاندیس در دورانی که در بعضی از مواقع توی سنهای پایین کودکان و همچنین توی نوزادان توی تولید یاخته های گلبول های سفید یا بهتر این لنفوسیتی نقش داره، محل حضور گرای لنفوسیتیه. گزینه چهار میگیم آپاندیس توسط یه مجرا به روده کور که ابتدای روده بزرگ نقش داره، وصل اصلا توسط این مجرا وصل. اما سوال بعدی، سوال 13 رو ببینیم چه میکنند. سوال 13 ما همه دست به تایپ بودن. سوال 13 رو هم همه چهار میگن. خب سوال 13 دمتون گرم، میشه 4 سوال کنکور بوده. میگه به طور معمول در بافت پیوندی سوس کلاژن وجود نداره. آقا بافت پیوندی سوس بافت پیوندی رشته کلاژن کشتان داره. میگه روده بزرگ سلولوز ترشح کننده وجود نداره. میگیم داره آقا جون، سلولای روده بزرگ ما آنزیم ترشح نمیکنن، اما آب و یون ترشح میکنن. میگه شیره پانکراس آنزیم غیر فعال وجود نداره. آقا پروتئاز های شیره پانکراس غیر فعال ترشح میشدن، داره. 4 میگه به طور معمول در کیسه صفرا آنزیم وجود نداره. بله آقا، کیسه صفرا چند بار تاکید کردیم امروز، داخلش صفرا وجود نداره. این سوال آخر سوال کنکور نظام قدیمون بوده. آقا تستای پای دهمون تموم شد، چطور بود؟ این از پای دهم، نظر درباره پای دهم، این تستای پای دهم. آها دمت کرد خوش قدر نیست، باش خیلی عالی. میشه نقص روده بزرگ و هزار لا رو یکی دونست؟ نقش روده بزرگ و هزار لا آره، یه جورایی چون تو جذب آب نقش داره.
مثلا من پای دهم مثلا میتونی فصل 11مو گوش کنی یاد بگیری، میتونیم کلاس بچهای دهم اونایی که امسال دهم هستن میتونن کلاس رو ترک کنن، ما در ادامه کنکوریا و کلاس 11مییا حتما حضور داشته باشن، اما بچهای دهم هم همه عالی به جز آخری بعد یاد، چون اون بالا یاره همه رو یاد داشتین الان میتونستین بزنین. در بافت چربی هم بافت پیوندی رشته های پروتئین، بله در تمام نوسال میریم 11ام امسال، خب پس گوش کن دیگه، در تمام بافت های پیوندی در تمام اون 6 هفته رشته های کلاژن و کشتان وجود داره، وارد تست های سال 11ام میشیم، گزینه سال 14 حلش کن، سال 14 رو حل کن، بچهای 11ام سال 14 رو حل کن. خون و غضروف کلاژن ندارن؟ نه خیر، خون و غضروف هم کلاژن دارن طبق متن کتاب درسی، بله در علمن ممکنه یک جای دیده نشن، ولی ما تو کتاب درسیمون میگیم تمام بافتای پیوندی ما خون و کلاژن، کلشتای کلاژن و کشسان داره. خب 4 داریم، گزینه 4 خب بده بیاد گزینه ها رو، بده بیاد گزینه ها رو. آها بین 4 و 1 و 3 جنگه. این تست فوق العاده تست جذابیه برای خودم در اولین سوال. ما میگیم گزینه 1 چیه؟ 1 چیه؟ 1 چیه؟ 1 چیه؟ آها 1 چیه؟ میگیم میلین، میلینه. میلین رو که میسازد؟ میگیم یاخته پشتیبان، این سفیده که بیرونه میاد میشینه دوره اون دندریت یا آکسونمون، شروع میکنه به میلین سازی و میلین عملا بزرگ شدن یاخته پشتیبانه که دور تا دور یاخته عصبی ما پیچیده و توسط یاخته پشتیبان ساخته میشه. آقا یاخته پشتیبان یاخته عصبیه یا خیر؟ یاخته پشتیبان یاخته عصبیه یا خیر؟ یاخته پشتیبان یاخته عصبیه یا خیر؟ آقا خیر، یاخته پشتیبان غیر عصبیه. آقا یاخته عصبی بعد نورونه، نورون یعنی یاخته عصبی، این یاخته پشتیبان اسمش روشه دیگه، نورونه. دو پس میشه نورون، یاخته عصبی. بچه ها وقتی میگن بافت عصبی، زمانی که میگن بافت عصبی یعنی نورون به علاوه یاخته پشتیبان، نورون به علاوه یاخته پشتیبان میشه بافت عصبی. بافت عصبی شامل یاخته عصبی و غیر عصبی. میگه سوال 14 گزینه یکش چی میگه؟ میگه با توجه به شکل بخش 1 برخلاف یاخته دارای بخش 2 پتانسیل آرامش دوسوی غشای خود را با کمک انواعی از پروتئین ها حفظ میکنه. بچه ها دقت کنید، این منظورش اینه که پمپ سدیم پتاسیم دیگه، این منظورش پمپ سدیم پتاسیم، پمپ سدیم پتاسیم و یاخته های کانال های نشتی ما هستن که این کار رو دارن انجام میدن. اما دقت کنین، ما میگیم آقا جون این نورون ماه که داره به وسیله این آرامش غشای خودش رو وسیله پمپ سدیم پتاسیم حفظ میکنه، نه بخش میلین. این داره برعکس میگه، این داره میگه یاخته پشتیبان برخلاف یاخته عصبیمون میتونه پتانسیل غشای خودش رو حفظ کنه. آقا یاخته دو میتونه این کار انجام بده، نه 1، پس برای همین غلط. دو میگه با توجه به شکل بخش 2 یعنی نورون برخلاف یاخته دارای بخش 1، یاخته دارای بخش 1 یعنی کی؟ یاخته دارای بخش 1 یعنی کی؟ یعنی بازم نورون.
می توانند متعلق به بافت عصبی باشد. آقا دقت کن، نورون ها برخلاف نورون ها می توانند متعلق به بافت عصبی باشند. خب معلومه گزینه دومون غلطه، هر دونو یاخته عصبی هستند، پس متعلق به بافت عصبی هستند دیگه. چرا اینا اشتباه میکنن؟ برای اینکه بد میخونینش. این داره میگه دو برخلاف یاخته های دارای بخش یک. چه یاخته هایی میتونن دارای بخش یک باشن؟ میگه یاخته عصبی. میگه گزینه سه، میگه با توجه به شکل بخش دو یعنی نورون برخلاف یاخته های مایچه اسکلتی دارای هسته مجاور به غشا میباشن. آقا این داره دقیقا برعکس میگه. آقا این جمله جمله مهم و ترکیبیه. ما میگیم ماهیچه های اسکلتی هسته اونها مجاور به غشاست. ماهیچه اسکلتی هستهشون مجاور به غشاست. اما دقت کن، این گفته برخلاف. ما میگیم در نورون هسته در بخش مرکزی قرار گرفته. ما میگیم در نورون یا بخش دو هسته این وسط این هستش، تو بخش مرکزیشه. اما داره میگه با توجه به شکل دو برخلاف یاخته ماهیچه اسکلتی داره هسته مجاور به قشان. آقا جون هسته اینها، هسته این نورون ها در مرکزشونن نه در قشا. اگه میگفت یاخته های پشتیبان هستشون مجاور به قشاست، یعنی این قهوه‌ایه، درست بود. یعنی داره درباره یاخته عصبی مون صحبت میکنه. میگه 14 گزینه 4 میشه. میگه با توجه به شکل بخش یک یعنی میلین، یعنی یاخته پشتیبان، برخلاف یاخته عصبی توانایی تغییر ناگهانی اختلال پتانسیل رو ندارن. بله، چون چی؟ یاخته غیر عصبی هن، یاخته عصبی بودن که میتونستن پتانسیل عمل ایجاد بکنن. پس برای همین شد گزینه 4. اما سوال بعدی سوال 15. ببینیم 15 رو کی میتونه حل کنه. سوال 15، سوال 15 همه این نورون‌ها هستشون مرکزه. ما معمولاً طبق کتاب درسیمون میگم آجون نورون‌ها هستشون در مرکزشون، یعنی جسم یاخته‌ای در مرکز جسم یاخته‌ای قرار داره، نه مجاور غشا. اینا سوالای 99، نه سوال 99 نیست، در کل سوالای سلولای نوروگلا در بافت عصبی بیشترن، در همه جای بدن، درسته؟ آره دیگه، ما یه دونه یاخته عصبی داشته باشیم ممکنه 100 تا یاخته نوروگلیا داشته باشیم. همه میگن سه. بابا ماشاءالله، بابا دست مریض، بابا ماشاءالله. خب من یه دونه جمع‌بندی بکنم، یه دونه نمودار، این بالاش میشه مثبت 30، این پایینش میشه منفی 70، این وسط میشه 0. ما میگیم در همه حالات پمپ سدیم پتاسیم و کانال‌های دریچه دار، ببخشید، کانال‌های نشتیمون همیشه دارن به فعالیت خودشون ادامه میدن. پس ایون سدیم پتاسیم همواره داره داخل و خارج میشه. و ما میدونستیم که سدیم همیشه خارج یاخته بیشتره، پتاسیم همیشه داخل یاخته بیشتره. و در ابتدای پتانسیل عمل با تحریک میگیم دریچه دار سدیمی باز میشه، پتاسیمی بسته میمونه. بعد میگیم در بالا برای لحظه‌ای دوتا بسته میشن و در ادامه پتاسیمی باز میشه و سدیمی بسته میمونه و در آخر سدیمی بسته میماند و پتاسیمی بسته میشود. میگه در گره های رانویه. نکته بعدی، ما میگیم آجون جاهایی که گره رانویه وجود داره، بذار تو متن کتاب درسی بهت نشون بدم. تو متن کتاب درسی یه سری یه جای مهمی رو به تو نشون بدم که شاید تا حالا کمتر ده. بچه ها کسی میدونه جاهایی که گره رانویه وجود داره، جایی که گره رانویه وجود داره چه نوع پروتئین های غشایی وجود نداره در نورون ما؟ کسی میداند؟ کسی میدونه؟ آقا دقت کن، اینجا یه نکته مهمی که داره میگه
پژوهشگران بر این باورند که در گره های رانویه تعداد زیادی کانال دریچه دار وجود دارد، ولی در فاصله بین گره ها، یعنی اون جاهایی که گره رانویه وجود داره، کانال دریچه دار نداریم. اما پمپ و کانال، بهتر بگیم پمپ و کانال های نشتیمون وجود داره، اما کانال های دریچه دار خیر. حالا تستو میخوام حل کنم. میگه در گره رانویه به دنبال باز شدن کانال دریچه دار پتاسیمی، پتانسیل درون یاخته نسبت به بیرون آن منفی می شود. آقا اولا که این نسبت درون به برون رو داره میگیره، این منفی 70 مثبت 30. یک زمانی از ممکنه میگه اختلاف پتانسیل داره کم میشه، ما میگیم کم شدن یعنی یکی اینجا، یکی از مثبت 30 به 0. یه زمانی از میگه اختلاف پتانسیل داره زیاد میشه، یه بار میگه از منفی از 0 داره میره مثبت 30، یه بار از 0 میاد به منفی 70، اینجا داره زیاد میشه. مثلا ضرب داری میگه به دنبال باز شدن کانال دریچه دار پتاسیمی، پتانسیل درون یاخته نسبت به بیرون آن منفی می شود. آقا ما میگیم تو همون دقت کن داره چی میگه؟ سوال دوی ما داره میگه همون لحظه منفی میشه. آقا میگیم ما از مثبت 30 تا 0 که منفی نشده نسبت به بیرونش همون لحظه اول، تا موقعی به 0 نرسه. گزینه دو میگه با فعالیت بیشتر پمپ سدیم پتاسیم، غلظت پتاسیم داخل همانند سدیم خارج کاهش مییابد. میگه آقا جون پمپ سدیم پتاسیم سدیم میبره بیرون، پتاسیم میاره داخل، پس غلظت سدیم رو در بیرون یاخته و پتاسیم رو داخل یاخته داره افزایش میده. این داره میگه پتاسیم داخل یاخته داره کاهش میده. خب غلطه دیگه. میگه در پتانسیل مثبت 10، خوب گوش کن از این تیپ سوالا زیاد میاد. میگه در پتانسیل مثبت 10، یعنی این نقطه آبی مثبت 10، مثبت 10 میگه همواره یون سدیم همانند یون پتاسیم به درون یاخته عصبی وارد میشن. میگیم دقیقاً این پایین نوشتم دیگه، گفتم همواره چون پمپ سدیم پتاسیم و کانال نشتی دارن فعالیت میکنن در تمام لحظات، پس ما همواره میتونیم بگیم سدیم و پتاسیم هم میتونن وارد شن هم خارج بشن. گزینه 4 میگه این یاخته عصبی به کمک پمپ سدیم پتاسیم غشا به پتانسیل الکتریک منفی 70 ویلی ولت دست مییابند. اینم غلطه. آقا به کمک چه کسی به منفی 70 میرسن؟ به کمک چه کسی از مثبت 30 به منفی 70 میرسن؟ اصلا به منفی 70 رسیدن وظیفه کیه؟ پمپ سدیم پتاسیم، کانال دریچه دار پتاسیمی یا کانال های نشتی؟ کدوم یکی؟ آها، کانال دریچه دار پتاسیمی. دقیقاً کانال دریچه دار پتاسیمی. دمت گرم. برو سوال بعدی. سوال 16. استاد مشهد کلاس خصوصی دارید؟ آره داریم. سوال 16 رو حل کن. توی تلگرام بهم پیام بده درباره کلاس اگر سوال داری. تلگرام آریان بهم پیام بده. محمد مختار میگه بین 3 و 4 مونده. 2 4 4. بده بیا. 2 4 4. خب بین 2 و 4 جنگه. این وسط گزینه دیگه هم نداشتیم. آقا اگه همه بیدارن یه عدد 6 بفرست. همه بیدارین 6 6. سرعتم اصلا میخوام کامنت ها دیگه دیده نشه، انقدر زود داره میره بالا. دمت گرم. 6. خب سوال 16 جنبندی بگم درباره انواع ناقل های عصبی. ببینیم بچه ها، ناقل های عصبی به دو صورت عمل میکنن. یا یه ناقل عصبی هستن که تحریک کنندن، یا یه ناقل عصبی هستن که مهار کنندن. میگیم ناقل های عصبی که تحریک کنندن باعث میشن از منفی 70 بری به مثبت 30. اونایی که میخوان مهار بکنن باعث میشه از مثبت مثلا 30 بری به منفی 70، یعنی برگردی دیگه تحریک نباشی، مهار بشی.
میگه در پی اتصال هر نوع ناقل عصبی، یعنی هم تحریک هم مهاری، به گیرنده اختصاصی خود در مغز انسان، تولید غلاف میلین در یاخته پیش سیناپسی ادامه مییابد. آقا غلاف اول گزینه غلطه. اگه دقت بکنیم ما میگیم در مغز انسان در یاخته های پیش سیناپسی ما، این یاخته پیش سیناپسی ما توی گزینه یک، ما میگیم در مغز انسان نورون های رابط توی سیناپس بین یاخته حسی و حرکتی نقش دارن دیگه. ما میگیم بله. و میگیم آجون یاخته های پیش سیناپسی که یاخته های نورون های رابط باشه، نورون رابط که توی مغز انسان میلین نداره چون تو بخش سفید قرار داره، پس میگه تولید غلاف میلین غلطش میکنه. میگه ورود ناگهانی یون سدیم یاخته عصبی به پس سیناپسی ادامه یابد. آقا اگه مهاری باشه کانال لشدار سدیم یون میبنده. میگه ورود بسیاری از مواد موجود در خون به یاخته پس سیناپسی ادامه یابد. آقا گزینه 3 هم غلطه. ما میگیم این موادی که وارد یاخته پس سیناپسی میشه موادیه که موجود در مایع بین یاخته‌ایه، چون ما میدونیم فضای بین سیناپسی مایع سیناپسی داره و مایع سیناپسی ما مایع بین یاخته‌ایه نه خون. مایع بین یاخته‌ایه نه خون. گزینه 4 میگه تولید ناقل‌های عصبی در جسم یاخته پیش سیناپسی ادامه یابه. آره آقا ما میگیم این خدمت عرض کنم که ناقل عصبی ما توی یاخته پیش سیناپسیش تولید میشه، به تولیدش ادامه میده، چون توی یاخته پیش سیناپسی که اثری نمیذاره، چون قراره به روی یاخته بعدی خودش اثر بذاره. اینم سوال 16 نکته مهمی داشت. آقا تو برو دمتون گرم، تو برو هر کتابی رو میخوای بزنی بزن، هر آزمونی میخوای بدی بده. این سواله که من اینجا حل میکنم هر کدومش از توی یه دونه آزمون پیدا شده، هر کدومش از توی کتاب برداشتم. پس نباید فکر کنی اگر این تستا همگی در کنارم اینقدر نکته دارن هر جا بری پیدا میکنی. من اینا رو نشستم یکی جدا کردم، برای همه هر سوالش نکته داره. تولید ناقل فقط در جسم سلولی وجود داره؟ بله، چون میگیم جسم سلولی یاخته‌های عصبی محل وجود دی ان آ و انواع اندامک‌های تولیدیشون هستن. برو سوال 17 بدو، یه سه تا سوال دیگه تمومه. سوال 17 هم حل کن که ما انشالله سر تایم کلاسمون انشالله تموم کنیم. متن کتابو حفظ شو تا جاداری بخون. متن کتابو بخون تست بزن. هیچ کدوم سمین متن کتابو بخون تست بزن تا خودت بشی یه جزوه. بعد از کلاس آره، اونایی که میخوان درباره کلاس ها و جزوه ها و کتاب ها بپرسن، مگه آکسون سیتوپلاس نداره؟ پس میتونی تولید کن. آخه تولید ناقل عصبی وابسته به سیتوپلاس نیست، وابسته به اندامکه. خوندن درسنامه اشتباهه. من توصیه نمی کنم، میگم به جای که وقت تو درسنامه بذاری یه دور دیگه متن کتاب بخون تا بفهمیش. سوال 17 رو حل کن. 17 گزینه بده بیار. 1 داشتیم، 2 داشتیم، 1 داشتیم، 2 داشتیم. خب دو دمت کن. خب بریم حلش کنیم. آقا هر وقت از این سوالا میخوای حل بکنی اول یه نمودار بکش. میگه با نزدیک شدن اختلاف پتانسیل نورون حسی به صفر، صفر رو اگه من این وسط بگیرم، نزدیک شدن یعنی یک بار از اینجا به این برسیم، نزدیک شدن یعنی یه بار از مثبت 30 بریم بهش برسیم. خب یعنی هم باید برای این درست باشه، هم برای این نقطه باید درست باشه. میگه ممکن نیست کانال های دریچه دار پتاسیمی باز باشن. آقا ما میگیم اینو میذاریم 1، اینو میذاریم 2، تو نقطه 2 کانال های دریچه دار پتاسیمی بازن. غلط. میگه با مصرف آتپه غلظت یونای سدیم و پتاسیم در دو سمت غشا به حالت آرامش بازگردد. آقا دقت بکن، ما زمانی که داریم به سمت صفر نزدیک میشیم کانال های دریچه دارمونن که دارن نقش بازی میکنن، نه پتانسیل، نه پمپ سدیم پتاسیم. این داره میگه پمپ سدیم پتاسیم. ما تو نزدیک مثبت، یعنی ما داریم این نقطه و این نقطه ایم. تو این دو تا نقطه ما که
آرامش نیست، عمله. میگه نفوذ پذیری غشا بیونای سدیم بیشتر نفوذ پذیری آن به پتاسیم باشه. بله، نقطه یک. کی گفته ممکن نیست؟ کی گفته ممکن نیست؟ پس دقیقاً گزینه دو که شد جواب دیگه، ممکن نیست. دو ممکن نیست دیگه، دو ممکن نیست. بعد گفته ممکن نیست نفوذ پذیری غشا بیون سدیم بیشتر باشه، تو گفت تو یک ممکنه. این غلطی که اینجا زدیم برای ممکن نیسته درست. گزینه چهار میگه کانال های دریچه دار پتاسیمی بسته و مقدار یونای پتاسیم درون یاخته از بیونام بیشتر باشد، تو نقطه یک امکان داره. کی گفته ممکن نیست؟ ممکن هست. برای همین گزینه دو شد جواب. خب وقتی سوپلاس اندامک هم هست پس تولید میکنه ناقل رو. خب نه، نه دیگه. سیتوپلاز ما میگیم طبق متن کتاب درسی جسم یاخته محل حضور اندامک ها بسته است، نه دندریوتاکسون. الان توی مورد یک گزینه یک سمت چپ نمودار وضعیت دریچه ها چطوریه و سمت چپ دریچه دار سدیمی بازه، دریچه دار پتاسیمی بسته میمونه. گزینه یک گفته کانال دریچه دار پتاسیمی باز باشد، ما میگیم تو نقطه دو کانال دریچه دار پتاسیمی بازه. وقتی هم باز باشه تراکم پتاسیم داخل سلول کاهش پیدا میکنه، ولی اون گفته ممکن نیست. ممکن هست دیگه، ممکن هست. گرفتی؟ آقا این سوال چطوری بود؟ این سوال بودو تایپ کنم این سوال چطوری بود؟ 5 متوسط. خب آقا جلسه دفعه اون دو تا تست دیگه تمام میشه، دمتون گرم. خب برو سوال 18، برو سوال 18 رو حل کن. سوال 18 رو حل کن، دمت گرم. سوال 18 رو حل کن. سوال 18 بودو بین دو و سه موندم، یک داشتیم، سه داشتیم، باز دو داشتیم، سه هم داشتیم. خب ماشاءالله. خب سوال بعدی استاد چه کتابی خوبه؟ آخر کلاس اگه از این سوالا داری 5 دقیقه آخر کلاس رو بعد تست بعدیمون وقت می‌ذاریم اون. اما سوال 18 باز دوباره میگه هر مولکول ناقل عصبی. آقا دوباره رسیدیم به این سوال مولکول ناقل عصبی. اگر دقت کنی بالا ناقل عصبی جمع‌بندی کردم، گفتم یا تحریکی یا مهاری. میگه هر مولکول ناقل عصبی در بافت عصبی به گیرنده خود در سطح نورون پس‌سیناپسی متصل میشه. میگم غلط. آقا ما میگیم این یاخته پس پیش سیناپسی، این یاخته پس سیناپسی، اینم فضای سیناپسی. میگیم این ناقلای عصبی که طی برون رانی از این خارج شدن از پیش سیناپسی یا میرن وصل میشن به گیرنده شون یا اونجا تجزیه میشن یا برمیگردن به پیش سیناپسی. پس هر مولکولی که اونجا وجود داره نمیره وصل شه. بعضیا میتونن وصل نشن و تجزیه شن، بعضیا میتونن برگردن. سوال بعدی میگه با مصرف تازه نکته بعدی که چرا این الف غلطه. آقا مگه هر یاخته پس سیناپسی نورونه؟ ممکنه یاخته پس سیناپسی اون ماهیچه حتی باشه، حتما نباید نورون باشه که. دلیل دیگه غلط بودنش. میگه با مصرف انرژی زیستی از بخشای مختلف آکسون آزاد میشه. آقا بخشای مختلف غلط، از پایانه آکسونی نه از بخش مختلف آکسون. از وسط آکسون که ترشح نمیشه، از پایانه آکسونی ترشح میشه. میگه میتوان در بخش ماده سفید دستگاه عصبی مرکزی یافتشون. آقا دقت بکن، در بخش ماده سفید دستگاه عصبی مرکزی سیناپس داره رخ میده یا در بخش خاکستری داره رخ میده؟ گفته هر مولکول ناقل عصبی در دست ماده سفید دستگاه عصبی مرکزی یافت میشه. آقا جون اون سیناپسایی که بین ماهیچه ها قرار دارن قبول داری توسط بین دستگاه عصبی محیطی
و ماهیچه است؟ میگیم بله. میگیم پس ناقل عصبیش هم خارج دستگاه عصبی مرکزیه. هر ناقلی که در دستگاه عصبی مرکزی یافت نمیشه. و گزینه 4 برای این غلطه. گزینه 4 میگه باعث باز شدن کانال‌های پروتئین سل پس‌سیناپسی میشه. میگیم بله، چه ناقل عصبی ما تحریکی باشه چه مهاری باشه، باعث تغییر در بازگشایی یا بستن کانال‌های پروتئین سل پس‌سیناپسیمون میشه. بله میشه. میشه گزینه 3 پاسخ. سوال آخر امروز سوال 19. بده بیاد گزینه رو. آقا اگه بیداری عدد 5 بفرست، اگه هوشیاری هنوز یه عدد 5 بفرست. دمت کن. آقا تست آخره، سوال 19 رو حل کن. گزینه رو بده بیاد. یه از اون تستایی که باز همه باید توش لنگ بزنیم. من این تست آسون اصلا کلا انتخاب نمی کنم. تست بعد سر این کلاس تست سخت و خفن و سخت کنکوری درست باید حل بکنم که دو وقتی دوباره میری کتابتو بخونی هی به جای جدیدی بر بخوری. سوال 19. بده بیاد گزینه رو. دو داریم، سه داریم، بقیه چی؟ زهرا رجبی، نگار نادری، تکتم ساغری، علیرضا پورآذری، آنجل، ارفان، سمین، مریم، محمد رضا، آنا و 20 نفر دیگه که اسمشون پایین تر نمیتونم الان بخونم. خب آها، بده بیاد. 3 2. هنوز که هنوزه نه. خب گزینه بهتر باید بدی. به به، عجب تست خفنی بود که شما انقدر گیر افتادید توش. عزیز من، جواب گزینه یکه. میگی نه، نگاه کن. خوب دقت کن تست آخره. میگه در طی ثبت فعالیت یاخته عصبی به دنبال فلان چیز قطعاً، این قطعاً خیلی از گزینه‌ها رو غلط خواهد کرد. خب میگه افزایش اختلاف پتانسیل نورون در حالت استراحت قطعاً پیام عصبی دریافت، تولید و هدایت می‌شود. بچه ها نگاه کنید، زمانی که ما در یک نورون داریم در حالت استراحت و اون رو تحریک میکنیم، از منفی 70 به سمت مثبت 30 میبریم، وسطش هم صفره. وقتی از حالت استراحت داره خارج میشه، تأکید کردم گفتم از منفی 70 داریم وقتی به سمت صفر نزدیک میشیم، اختلاف پتانسیل در حالت کاهشه، داره کاهش پیدا میکنه. زمانی که از مثبت 30 به سمت صفر میاد داره کاهش پیدا میکنه. زمانی که از صفر داره میره به سمت مثبت 30 داره افزایش پیدا میکنه. زمانی که از صفر داره میره به منفی 70 داره افزایش پیدا میکنه. خب پس داره میگه به دنبال افزایش اختلاف پتانسیل نورون در حالت استراحت، منظورش که منفی 70 بریم به منفی 100، ولی ما داریم در وهله اول کاهشش رو میبینیم، نه افزایش. افزایش غلطه. بقیه جمله اگه اون بود کاهش، بقیه جمله درست بود. میگه باز شدن کانال های دریچه دار در قله منحنی. ما میگیم در قله منحنی کانال های دریچه داره سدیومیمون بسته میشود و پتاسیمی باز میشود. پتاسیمی باز، منظورش کانال پتاسیمی. میگه میزان یون پتاسیم بیرونی یاخته درون بیشتر میشود. ما میگیم غلط، همواره غلظت پتاسیم در خارج یاخته بیشتره، سدیم در داخل یاخته بیشتره. همواره. جیم پ، جیم نداره دیگه، پ. میگه فعالیت ناقل سدیم غشایی
یعنی کانال های دریچه دار سدیمی، یون های مؤثر در انعقاد خون با صرف انرژی بیاخته وارد می شود. بچه ها دقت کنین، ما میگیم یون های مؤثر در انعقاد خون یعنی کلسیوم دوباره مثبت به همراه ویتامین کا. میگه یون های مؤثر در ناقل خون با صرف انرژی بیاخته وارد میشوند. آقا ما میگیم کلسیوم ها تون تستای بالا دیدیم به وسیله انتقال فعال یعنی با صرف انرژی بیاخته وارد میشن. 19 پس یعنی 19 اگر دقت بکنی ما میگیم توی یاخته های عصبی ما کلسیوم صحبتی نمیشه، ما میگیم فعالیت ناقل سدیم به کلسیوم چی کار داره؟ برای همین غلطه. به کلسیوم چی کار داره؟ ما اصلا توی یاخته عصبی ما به کلسیوم چی کار داریم؟ این یه گزینه پرتی داده در قله پتانسیل، در قده پتانسیل عمل آنا. ما میگیم در قله واسه 1/2500 ثانیه هر دو تا کانال بستن. میگه بیشترین تجمع یونها در درون یاخته میشه چه زمانی؟ در چه زمانی؟ سدیم خارج مگه بیشتر نیست؟ چرا؟ سدیم همواره خارج بیشتره، پتاسیم همواره داخل بیشتره. خب گزینه چند میشه؟ گزینه داد، گزینه آخر ته ما بیشترین تجمع یون‌ها در درون یاخته کی میشه؟ در چه عددی؟ منفی 30، مثبت 30، منفی 70، مثبت 70، چند؟ آها آها، خب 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 نظرات جالب داره میشه. مثبت 30 دقیقاً بیشترین تجمع ایون ها مثبت 30. چرا؟ چون میگیم کانال دریچه دار سدیمی باز میشه، یا عالم سدیم یا تو پتاسیم هم هنوز خارج نشده که کانالش باز بشه. میگه در مثبت 30 قطعاً کاهش اختلاف پتانسیل دو سوی غشای یاخته قابل مشاهده. بعد اگر دقت کنی گفتیم بعد از مثبت 30 میره به سمت صفر، یعنی کاهش اختلاف پتانسیل پس مشاهده است. چند تاش به درستی تکمیل کرد؟ میگیم یک موردش. آقا فوق‌العاده بود تستش، تست این گزینه تست ما فوق‌العاده بود. یعنی فوق‌العاده نکن، سختیش مهم نیست، مهم اینه که هر گزینش به تو یه چیزی یاد بده. آقا هر کدوم از این جمله ها خودشون میشن یه تست، قرار نیست دوباره همچین تستی ببینی. مهم اینه که چقدر تحلیلش میکنی، چقدر یادش میگیری. خب استاد کتاب تست الان توضیح میدم. خب ببین آقا جون، من امروز برات 19-20 تا تست حل کردم. همه تستا تستای مهم بودن، همه تستا تستای مهم بودن. بذارین اولین آزمون های گزینه دو قلمچی و گاج برگزارشه، ببینین چند تا از این تستای ما به نظرتون 1400 نه دیگه، کنکور مثل همین کنکور 99 خواهد بود. خب آقا خسته نباشید، اولی خسته نباشیدی به هم بگیم هر چقدر از کلاس انرژی گرفتی همون انرژی رو من برگردون با یه جمله، با یه پیامی، با یه خسته نباشیدی، با یه چیزی بفرستین دیگه. دممتون گرم. ما دقیقاً یک ساعت و 45 دقیقه کلاسمون طول کشید ولی کم 20 تا تست جانانه با هم حل کردیم. دمتون گرم. انشالله دوباره شنبه هفته بعد میبینیمتون و شما تنها کاری که بکنید این که ما رو گسترش بدید. آقا دوستاتونو آنتراک باش، از هفته به آنتراکم انشالله دوستانتون عضو کنید تو اون گروه ما و تو کانال ما. انشالله از هفته بعد باز تعدادمون بیشتر و بیشتر بشه. برو برو کلاس بعدی چه زمانیه؟ خب خب آقا ببینید، اگر کسی از کنکوره 1400 هنوز کلاس زیست جای ثبت نام نکرده یا اگر ثبت نام کرده راضی نیست، ما دوشنبه های هر هفته کد کنکورمون شروع شده، یه 6-7 هفتهش هم رفته، تازه فصل 3 دهمیم و فصل 1 12 هم شروع کردیم. میتونه ثبت نام بکنه، به من پیام بده برای اونایی که شهر ما نیستن. عقب نیفتید؟ نه عقب نمیفتید، اونا رو آفلاین میبینید، در ادامه با من پیش میریم. کلاس کنکور 1400 آنلاین ما از مجموعه کلاس بی کلاس دوشنبه ساعت 4 تا 7 و نیمه. اگه کسی میخواد شرکت کنه میتونه بهم پیام بده، بهش لینک تخفیف هم حتی بدم. هفته بعد دوباره از 11 هم یکم بیشتر تست میزنیم. آره ادامهشو تست میزنیم، ما کار داریم. تازه هفته بعد 12 هم بعد تست بزنیم.
من می‌خواستم بیام پیش آقای براتیان پیشتون از اول مهر. شما میتونین همینجا هم ثبت نام کنین، یعنی شما میتونین کلاس آنلاین ما هم ثبت نام کنین. خانم رجبی کتاب تست ببینین، کتابای تستی که من بهتون پیشنهاد میدم، ما خودمون دانش آموزای خودم، خب دو زنگ فائزه دیگه، دو زنگ تست سورپرایز هم الان میگم، دو زنگه، یه زنگ پیش کار میکنیم، یه زنگ پایه، برای همین دو زنگ باید باشه. بعد استاد سورپرایز چی بود؟ انشالله ما دو هفته دیگه سایت خودم رونمایی میشه، شما انشالله قبل از اینکه وارد کلاس بشید اونجا میتونید همین سوالا اینجا رو آزمون بدید، اول خودتون رو محک بزنید و بعد وارد کلاس تستمون بشید. حالا اون سورپرایز رو به جای خودش بیشتر توضیح میدم، سایت بیاد بالا. اما کتاب تست، اونایی که مشهد هستن، کلاس خصوصی، کلاس نیمه گروهی، کلاس عمومی، هر چیزی میخوان تو تلگرام میتونن بهم پیام بدن. و اینکه ما خودمون جزوه تست داریم، درباره جزوات تست خود من در تو کانال پیام‌ها رو متناشو میذارم، میتونین سفارش بدین، هر شهری که هستین میتونین سفارش بدین، براتون ارسال میکنن با پست. کتاب داریم، جزوه داریم، محصول داریم درباره زیست شناسی، همه رو داخل همون کانال گروه هم توضیح میدم. شما تنها کاری که بکنین، از هر شهری هستین دوستان خودتون تو اون گروه و کانال ما عضو بکنید. شنبه هفته بعد میبینمتون. موفق باشید، به امید دیدار. خسته هم نباشید، خدا بزنگیم.